مسئله 226. این مسئله میگه که یه ربات داریم که این ربات داره یه قطعه استوانه‌ای شکل رو داخل یه قطعه دیگه جا میزنه و نیرویی که داره وارد میکنه 90 نیوتن هست. در قسمت الف یا آ میگه که این نیروی 90 کیلو نیوتنی رو تجزیهش بکنید روی محور مختصاتی که موازی ضلع آبی و عمود بر اون هست و در قسمت ب هم میگه همین نیرو رو تجزیه بکنید روی محور مختصاتی که موازی ضلع BC و عمود بر اون هست. خب اول بریم سراغ قسمت آ. برای اینکه این نیرو رو تجزیه بکنیم روی محور مختصاتی که محورهاش موازی آبی و عمود بر اون هست، ببینید این نیرو اینجا داره وارد میشه و ما میخوایم تجزیهش بکنیم به محور مختصاتی که موازی ضلع آبی هست، موازی ضلع آبی و عمود بر ضلع آبی. خب اگر زوایاش رو بتونیم پیدا بکنیم به راحتی میتونیم بیایم و این نیرو رو تجزیهش بکنیم. خب ببینید ما الان زاویه این محور مختصات رو با افق داریم 60 درجه و خب قاعدتا این زاویه می شود زاویه 30 درجه و یک نیروی داریم به این شکل که بایستی تجزیهش بکنیم به این مؤلفه و این مؤلفه. خب اگر این زاویه داخلی رو در نظر بگیریم، این زاویه 45 درجه هست، یعنی یه 30 درجه و یه 15 درجه و به اصطلاح خب این زاویه هم همون 45 درجه میشه. پس من میتونم این نیروی پی رو تجزیهش بکنم به مؤلفه افقی و مؤلفه عمودیش در جهت عضو آبی. پس چون زاویه 45 درجه هست، سینوس و کوسینوسش برابر هست دیگه، یعنی اگر قسمت آ رو بخوایم حل بکنیم، مؤلفه افقیش یعنی نیرویی که در راستای آبی هست میشود نیروی کل که هست 90 نیوتن ضرب در کوسینوس 45 و افی که عمود هست بر آبی هم می شود 90 ضرب در سینوس 45. خب سینوس و کوسینوس 45 هم با هم دیگه برابر هستن، میتونیم مقدارش رو حساب کنیم. سینوس 45 میشه 7 دهم ضرب در 90 و مقدارش میشه 63 و 6 دهم برای هر دوتای این مؤلفه ها. خب برای قسمت BC یا قسمت B مسئله چی؟ برای قسمت B مسئله میگه این نیرو تجزیهش بکنید به مؤلفه‌ای که در راستای BC هست و عمود بر BC. خب مجدد لازمه که زوایای مورد نظر رو پیدا بکنیم. الان این زوایا به چه شکلی هست؟ نگاه بکنید. این زاویه 45 درجه، پس این زاویه که اینجا وجود داره 45 درجه خواهد بود و این زاویه داخلی این هم 45 درجه خواهد بود. یه زاویه کوچولویی اینجا میسازه، این زاویه 15 درجه است، پس مابقی این زاویه میشود 30 درجه. خب پس من این نیروی قرمز رنگ رو اگر خواستم تجزیهش بکنم به مؤلفه در جهت BC و عمود بر اون، فقط کافیه این زاویه 30 درجه رو در نظر بگیریم، یعنی قسمت B مؤلفه در جهت BC می شود 90 کوسینوس 90 ضرب در کوسینوس 30 درجه و مؤلفه عمود بر BC BC میشه 90 ضرب در سینوس 30 درجه. سینوس 30 که خب نیم هست، پس این میشه مقدارش 45 و میتونیم کوسینوس 30 رو ضرب بکنیم در مقدار 90 و مقدارش میشه 78 نیوتن. این مؤلفه های مربوط به نیروی F در راستای آبی و عمود بر اون و در راستای BC و عمود بر اون.